салом алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 18 феврали соли 2025 мебошад. ман қарор кардам ки дар ана ҳаминҷа ки ҷойи холӣ буд, як бинои бекор буд, шикастем, инҷа партофтем ва тагаш битон буд, шикаста. қарор кардем ки ана ҳамин ниҳоли анорро шинонем. ман худам анорро бисёр дӯст медорам. اینجا جوی انار است. برای چی؟ برای اینکه زمستون این 4 طرفش، یک طرف، دو طرف، 3 طرف، 4 طرفش دیوال است، شمال نمیزند، از خنکی امین است. و اینجا ما قرار کردیم انار شنونیم. انمی بیتون رو شکستیم. بینید 1.20 به 1.20 شکستیم. تاگی بیتون رو هم کوفته سودیم و خاک این رو با چقور تخمینا نیم متر 60 سانتیمتر میبروریم و این چقور رو با خاک و پروی و بیوگوموسوی بهترین فرو میکنیم و دوامش رو با شما نشون میدیم چه خیلی ما کار میکنیم. همدیران عزیز، این چقور رو با ما کلانتر کردیم و بینید که خاک مرده رو برآوردیم، یعنی خاک بی قوت رو برآورده، به جایش خاک قوت دار، خاک سیاه پرتاب شدیم. این خاک رو ما از روی زمین از درون حوله آوردیم. فرقت این خاک و خاک زمین خودش رو بینید چقدر است. این رو بینید سفید است، بیجان است، این سیب سیاه است، یعنی که این قوتناک است. انا اینجا رو ما پر میکنیم، حتی کرم هم دارد، بینید حتی کرم هم دارد، یعنی خاک قوتناک است. حاضر ما اینجا خیلی خیلی خاک میپرتویم، بعد انارمون رو میشنونیم، میبریم، کمتر بوریش میکنیم، بعد میشنونیم. همدیران عزیز، من خیلی خاک پرتافتیم، خیلی خاک پرتافتیم. اکنون ما چی داریم؟ با نشانتیم به شما. ما پاروی رستنی داریم، یعنی هر نمود علف و پسمانده های خوراک و کنده و چوب و همه همین پوسیده. من همین خیلی شدگی است. این رو پوسیده، این رو گوموس میگویند به گمانم روسو و تاجیکی چی میشه نمیدانم. و باز داریم بیو گوموس، استحصال کرم، پارویی که از کرم استحصال کرده شده است. در حالتی که شما بیو گوموس ندارید، بیو گوموس در کار نیست. پارو ناز است، هم پاروی رستنی، هم پاروی مال باشد، پاروی گو، لیکن سوختگی که نباشد. اکنون ما با خاک زنده اینا رو ارالش میکنیم، با خاک زنده ارالش میکنیم، آمیخته میکنیم. اصلی دین از وای بیوگوموسو، از این رو چپا کن بالای همین و آمیخته کن با بله. انا ما پاروی رستنی رو پوشیدیم، حاضر بیوگوموس چپا میکنیم بالایش و حاضر بیوگوموس رو ما چپا میکنیم. فکر کنید که پاروی گوام میشود. من شد نیمه شد چپا کردی، بس گیر این طرف کن، با بیل آمیخته کن. انا کن ما تیار میکنیم آمیخته خاک، آمیخته پاروی رستنی و آمیخته بیوگوموس. با جای بیوگوموس میتونید پارو، یعنی اگر همدیران عزیز شما درختتان رو با مانندی من شنونید، درخت شما در دویم سال میوه میدهد. همین اناری که من شنوندنی هستم، آرزو دارم که 2026 علاقه سال آینده با من میوه دهد، چون که من این خیلی زمینی با قوت کردم میشنونم رو. همدیران عزیز، با مقصدی بهتر رمیدنی همین خاکما ما رفته کافتیم، داروی سوپر فسفات گرفتیم. پرتو با پرتو با یک دیگه پرتو اکن آمیخته کن. این فسفر دارد، زمین رو نرم میکند، ملایم میکند. خودش زمینی من نرم است، ما زمینی نرم میپوشیم و باز بهتر میکنیم، چون که مقصد ما که نهال ما هرچی تیزتر با قوت شود، هرچی تیزتر نشونما یابد، هرچی تیزتر با ما حاصل تیاد و ما
راحت کرده انار خوریم. همجوران عزیز، من دیدید ما زمینمون رو تیار کردیم، خاکی کهنه رو اتگیم پرتافتیم و میگوین که خاک دیولا پرتو زور میبندد لب خریشه. من خاک دیوالمو اینجا موندیم. یگان چه دروغ، این خاک مردگی است، سالها است یگان ویتامین ندیده است. او بابای من خاک دیولا پرتافتم قدر زور بست، گفته گپا دروغ. ما خاک رو گرفتیم بیرون پرتافتیم و خاک سیاه، خاک زنده آوردیم و اینجا که خاک رو من به شما نشون داده بودم چقدر آمیخته کردیم. 3 نمود پارو رو از امافاس رو اکنون نهال انار ما رو گرفتیم و میشنونیم و برای پیش از شنوندن ما نهال انار رو یک به شکل میداریم، یک کمی شکل زیبا شد نقض میکنیم که انار ما در آینده شکل نقض و شکل نقض بروید. من این نوده رو کلطه میکنیم، این رو یک تگه از بین میگیریم، اینش رو کلطه میکنیم، اینش رو هم میگیریم، انخیل میکنیم، این مایدانکو رو میگیریم. مایدانکو با یکم کس در کار نیست و نوکش رو هم کم تر کوتاه میکنیم، چون که خواهید نخواهید اناری ما از اینجا نشونمو نمیابد. انار یک خاصیت دارد که ولی از اینجا نشونمو میابد. برای خودم کوتاه کنم من و انکو انار رو میشنونیم. بسم الله الرحمن الرحیم میمونیم و از خاکی که تیار کردیم، خاکی سوپر خاک بنیاهت به قوت میشنونیم، بولاش میپرتیم. ریشه های ما بینید که هر طرف است. ریشه های ما رنگ جورب جمع شدگی نیست، هر طرف است، این طرف است. میمونیم هم خیلی بولاش خاک رو میپرتیم. پرتوید خاک رو که اصلی دین در طرف سوی پرتوید. همدیاران عزیز، ما نهال انارمون رو شیراندیم، کمی سوم میزنیم، کم ترک سخته و خوب اینجا چپا کن، اینجا چپا کنید، تلشکاش باید چپا کنید، آرو باید چپا کنید اینجا. ببینید که ما اکن گرد این انار رو کمی آبشین میکنیم که ما از قبور یعنی از شلنگ آبتیم، آب اینجا شیند و به همین تمام خدا خواهد این زمین رو چنان من به قوت کردم که 2026 من باید از این انار خورم. مقصد همین است. انا همدیاران عزیز، اگر که خواهید که نهال شما هرچی تیزتر در بهره دروید، همین خیل نهال شنونید. فرقش نیست که شما کدام نهال رو میشنونید. تمام نهال میشنونید رو اگر با همین رو شنونید، همین خیل زمین رو سر حاصل کنید، همین خیل زمینش رو ایواز کرده بقوت کنید، در دویم سال بسیار سیم سال به حاصل میدارد. همدیاران عزیز، در پناه خدا باشد، اگر به شما معقول شدگی باشد یگان سخن گویید.